بیننده‌های عزیز ما سلام می‌رسانیم به هر یک شما. من امروز در سنه 25 مای سال 2022 در دهه بازنباز، در دهه خوشمنظره و طبیعیشت و زیبا و سرسبز در دهه آقسای هستیم در مکتب 13 که امروز در کشی پامیتنیک در آنجایی که در جنگ بزرگی وطن جانی عزیزی خود را فدا کردند برای استقلالیت وطن. امروز در اینجا ما البته برای تبریک کردن معلمه های عزیز از نام خوانندگان 11 البته معلمه عزیز شامرزای و مدینه و اسرافیل و شریفه ها را در این روز خرسندی رمزی تشکری خوانندگان را میرسانیم و آن لحظه ها را پیشکش شما میکنیم. با ما باشید. السلام علیکم سلامی عزیز. السلام علیکم جماعی مکتب 13. من امروز در دیداربینی شمایان همراهی شاگردان عزیز در موضوع 25 مای آفران زنگ آخری البته صاحبانی که کبوتران امروز از این دبستان پرواز کردن و دانشگاه‌ها می‌روند و سوی آرزوهای خود می‌روند. البته خطاب کنندگان امروز را خطاب کنندگان 11 را و این صحنه زیبا تکلیفشان می‌کنیم با پرسش‌های
استادان مهربان برای تعلیم و تربیه برای ملت‌های شمایان هر یکی ما پیشتان سریعا تعظیم میکنیم. من از فرصت استفاده برده از نام هم‌صنفانم برای شوخی‌های بچگانه حضور می‌خواهم. خطاب کنندگان حالا با دسته‌های خود استادان را تبریک می‌نمایند. تشکرما البته می‌نداری برای حاضرین صنفی 11 برای دیرکتور مکتب 13 حکیموف امرالدین اکا البته عرض سپاس می‌رسانم و در اینجا تحفه‌ها دارد می‌خواهند سپارد. مرحمت.
توفه ها رو میسپاره مرحمت توفه های دیرکتوری مکتب را برایشون میسپاره مبارک باشد. رمزی تشکر برای شما که این نسل نوروز را با این تربیت تعلیم دادن آنها را انسانی برتمام کرده البته برای راهنمای معلم عزیز مبارک باشد. برای استادی عزیز که اولین خاطر رو میسپاره مبارک باشد. و البته معلمه از امروزه مهمان ها شاید البته سرپریزی زیبا دارن امروزه خطور کننده ها امروزه شاگردان شما مرحبا.
تعلیم و تربیت آنها را تربیت کردند. تشکرهای خود را تشکرهای امروزه ختم کنندگان را می‌رسانیم. البته مومن قناعت بسیار هم زیبا نوشته است: نور معرفت برویم باز کرد آموزگار، مرغ اقبالم بلند پرواز کرد آموزگار، بی صبر بودم سوال آموخت چشمم باز کرد، از الفبا حرف نو آغاز کرد آموزگار، درس حسن خط زبان و خوانش و آداب داد، بحر دانش جستنم در تاز کرد آموزگار. البته آموزگاران عزیز، استادان مهربان، شکلی که شما در آن روزی که اینها را اولین قدم‌هایشان را در دبستان دیده، آن روزها در خاطر شما هست و امروز فرزندان شما نصیب کنندگان در دانشگاه‌های عالی در آمده نام آقسای و سمرقند عزیز را بالا بردارند که نیت میکنیم. ما باشد سخن نوبتی را و جانشین دیرکتور آیین و کارهای علمی جناب محمد خلاصه می‌دهیم. مرحبا. معلمان و معلم‌های محترم، اهل کالکتیو مکتب رقم 13، من امروز همه شمایان را و ختم کنندگان همین سال خوانش مکتبمان را فرصت را غنیمت دانستم تبریک تهنیت‌ها گفتنیم. خوانندگان عزیز، مکتب درگاه علم این یک درگاه بزرگ است. چخیلی که آواز شمایان دیدید خوانندگان صنف یکم آمده نه نوشته میتوانند نه حساب را میدانند. با زحمت به پایان استادان من سال فرصت نگذاشته، من همه خوانندگان صنف 1 و خوانندگان صنف 11 نفر در میگردم، یعنی 11 سال تعلیم علم گرفته، تعلیم زمانوی گرفته، مکتب میانه را ختم کرده، با استادان خیر خوش نموده و حیات نوی علمی گرفت و پورا کردن دانش‌های خود و مکتب‌های عالی رفته، یعنی علمی گرفته خود را پورا نموده و صاحب کسب، صاحب یگان متخصص شده با گشت فقط خدمت کردن از مقصد یک تا. من چی را گفتنی هستم؟ من همه را گفتنی هستم که 11 سال تعلیم گرفتن را بچه فکر خودم آگیم خود یک بینای 11 آشیانه ساختن برابر است. یکم صنف این فوندامنت بینای خبتی یکم و کذا 11 هم سال گفته این خبت 11 هم ساختن ساختمانچی را در نظر دارم. اگر بینا از اول مستحکم باشد در آن بیناها اهالی زندگی کم میتونن، یعنی تعلیم هم خودی همین بره. خوانندگان صنف 11 من چه بگم بینای چه خیلی ساختگی شد در آینده معلوم میشود. من همه در همین درگاه تعلیم گرفته ترتیب انتظام دارم، در همین روز خرسندیدم پس سر نموده به همه شمایان موفقیت ها میطلبم. خلق آفتای شما رو نگاه دارد که کنی رفته کدام همینا مکتبای عالی داخل میشن، کدام همینا چخیل تعلیم گرفتن، یعنی اینها محصول مهنت تمام معلمان همین مکتب به حساب میروند. محصول مهنت دهقان چی میگیره؟ کارتوفه سبزی و همکازو. ما چی میگیریم؟ محصول مهنت مانده. همه خیل خواننده مهنت همین است. باز یه بار دیگر به همه شما موفقیت و میخواستم در آخر سخنم همه رو گفته که دارم که در 6 تا جای گرفته شده، 6 تا جای در ولایت گرفته شده. از همان 3 تایش مکتب
یعنی 50% ناحیه به اضافه رود. همه را در نظر گرفتن مأموریت ناحیه و معلمانی که با همون خوانندگانی که در ولایت رفته المپیاد نوبتی جای اشغال نموده با گروات فخری تقدیم کرده می شود. برای جای دویم در ولایت گرفته و با المپیاد ریسپوبلیکوی راحت گرفته، یعنی ارکای و رمیه و معلمش خالد و نگاره گروات فخری از نام مدیر معارف ناحیه همون آزاد جانفیل و جنگیرف تقدیم کرده می شود. مرحبا. تبریک میگیم معلمان مانده نشود. قرصک برای معلمان خیلی رو ممنون و از زبان دولتی یعنی ازبکی در ولایت جای سیم را گرفته با توفای پولی مکافانیده شده بود. معلمه ممنون و حکیم و سنگینای بختیار را ماده نشود برای تربیه نسل نمرس. و نهایت خواننده صنف نهم ب عبدالمجید و بهاره که در ولایت از زبان تاجیکی جای یکم اشغال کرده. با معلمهشون اکسکال و گلشاده عطانیاز را گروات فخری تقدیم کرده می شود. مرحبا. از ساحه سپورتی از جسمانی اما در 5 تشبوس تک اقصای محلسگی تک نرزقلوف دامل جان خواننده صنف 11 ا مرد دو ببخشه ایتا داشته خود راست خواهی میدرش هم آورده میتیدو گرامات فخری فقط صرف 11 که دیگه داود صرف من روادنی نمیمونم حاضر زده بشم. مرحبا. با خوانندگان صرف 11 ا و ب برای خوانشای اعلی با یک بار دیگه تکرار میکنم برای خوانشای اعلی و ترتیب معین شد گرامات فخری سپرده میشود از من ماموریت مکتب. مرحبا.
باشید از شما انتظار می‌داریم. سلامت باشید. سرجان دوام بدید. ناظر البته برای زوارکان تعریف خود که روز آخران روزهای در این دبستان است برای خطیب کننده ها هم با یک جشن یک خدا صورت بگیریم بعد از آن به ما جواب بدید. در آخر سخن تبریکی را با روبران صنف 11 A و B و معلمه شامرزای و مدینه و اسرافیل و شریفه میدیم. معلومات معلمه، هر دی معلمه، سرده معلمه 11 ما گشتن خطار میشه. پدر و مادران مهمانان، معلم و معلم‌های عزیز، من امروز خوانندگان صنف 11 مکتب را ختم کرده شدم. از یک طرف خرسندی باشد از آنها غمگین شده شدم. خرسندی از همین که آنها به حیات نام قدم گذاشته شدم. تصور کنیم حیات اگر از زینه‌های عبارت باشد، امروزین ختم کنندگان قدم اولین خود را به زینه‌های یکم حیات گذاشتند و آنها به زینه‌های تا آخر برآمدن شد. چون باید می‌خواهیم و حیات خود را پرمضمون دوام دادنشان را می‌خواهیم و مکتب‌های عالی داخل شوند و کسب هنرهایی که خداشان از خودی در دل نازکی خود آرزو کرده آمدند و آرزوهایشان رسند
زندگی رو رفت کنید و همه شما آمد میکنید. مهربان و عزیزی من سلامت باشید. زنگ آخر روز ما رو خرجا از هم جدا تا هنوزم گریه این زنگ جدایی در دل است. اما السلام علیکم معلمان محترم، خانم مادران عزیز، خوش آمده به دستور این و مطلوب ما خدمتگزاران عزیز. صنف 11 A 11 و شمایان در آینده تمام موفقیت‌هایی که در همین دنیا می‌آموزند همون چیز رو با مکتب‌های عالی داخل شده فخری اشتراک شود، فخری همین مکتب شود. در آینده ما استادان فخر کنیم که همون صنف چگونه صنفی معمول داشته. خب با کاراتان آمد این اولین قدم‌های زندگی که شما قدم اولین رو گذاشته و شما فقط آمد و آمد.
من بیننده های عزیزی ما امروز جماعه شهنان در مکتب سنزه دهه آقصای مهمان شده آن یک بزم متنتنی شب خیر گویم یا که 25 مای که زنگ آخرین است بهر 11 صنف ها آن را با نوار گفته پیشکش شما کردیم. امروز یک روز تاریخی است. در امروزه آن ختم کننده هایی که در حیات انسان یک مراتبه می شود پیشکش شما کردیم. از مأموریت امروزه مکتب میانه دهه آقصای که با رقم 13 است تشکر می‌رسانیم که ما را با یک کیفیت اعلی و البته با یک چهره کشاد ما را آغوش گرفته و درگاه خود قبول کردن رحمت می‌رسانیم. تشکر.